دوستان امروز خوش اومدید به یک ویدیو جدید دیگه. امروز اومدیم بدلاین کلاینت آموزش بدلاین کلاینت کرک رو به شما بدیم که آره چطور باید نصبش کنیم و چیکارش کنیم و حالا بریم سراغ ویدیو. Let's go. اوکی من وسط ریکورد کردنم. خب حالا گشنه شد بریم که بلاک. خب وقتی آدم گشنه میشه چیکار میکنه؟ میره دنبال سلطان قلب‌ها. حالا این سلطان قلب‌ها چه گویی بخوری؟ یخچال رو باز میکنی. اوکی هیچ سوسیس نه بردارم چرا میگه این یکی یخچال، اینم که خرماست. خرما هم که نمیتونم بخورم. پس میایم بیرون. خب اومدم بیرون. دوستان یکی هندوونه گذاشت اینجا. هندوونه گوه نخورید بده این ندادم. رفتم سر کار اینو خریدم. خب آها به تازه از یخچال اومده. به هنوز یه قارچه. خب اگر صدا میاد دیگه بباش. هنوز این یه رو بخورم. خب بشو شما میدیم حالا سراغ ریکورد. خب برق رفت چرا؟ what the fuck؟ یعنی هیچ وقت شانس دارم برق نرفت که و برق رفته. نه بابا برقمون هست. برقمون هست رو. پس اون بالاش چطوری کار میکنه؟ اون بالا الان چطوری کار میکنه؟ کولر اون بالایی چطوری کار میکنه؟ خب میایم اینجا. خب میایم به این پریزه یه نگاه میکنیم. چیز برگمون که هست. خب چرا لپتاپ رو روشن نمیشه؟ من خودم موندم. کنم برگون اتصال داره. آها برگ اومد. اللهم. خب بریم پس سراغ ویدیو. لیتس گو. خب دوستان این فایل بدلاین کلاینت کرک رو خب برای شما تو کانال تلگرام میذارم. حالا لینک کانال تلگرام رو تو دیسکریپشن یا کپشن برای شما میذارم. حتما جوین کانال تلگرام بشید و اگر تونستید کانال روبیکامون هم ساب کنید، دنبال کنید دیگه. اگر بتونم کانال روبیکا رو میذارم. شاید کانال روبیکا دیگه ادامه نداره، نمیدونم چرا. خب حالا این پوشا رو برای شما گذاشتن. روش راست کلیک میکنید. خب استرایک هیر رو میزنید. خب به شما 3 تا فایل میده. حالا این بدلاین کرک رو برای شما پاک میکنیم. خب و این بیاد اینجا. حالا میمونه یه چیز بدلاین فیکس و BLC. خب اینا رو هم استرکیر میزنید. خب این دوتا رو هم که داره دیگه بیان بیرون. خب حالا به شما 4 تا فایل میده. اینا رو هم باید پاک کنید به اضافه جاوا تکس. خب
لانچرتون رو باز میکنید. خب یا میتونید با زدن کنترل آر، زدن کد درصد اپ دیتا درصد بزنید. خب بیاید پوشه دات ماینکرافت. خب حالا این دوتا فایل به اضافه بدلاین، خب به اضافه بدلاین لایپ، به اضافه اپتیفاین و خب حالا اینا رو برمیدارید. خب چیکارش میکنید؟ راست کلیک میکنید، کپی میکنید، خب میاید تو پوشه لایبرریز. خب بعدش هم میاید اینجا پیستش میکنید، چون که من از قبلا پیست کردم. خب حالا چیز کرد دیگه. حالا بدلاین لایپ. خب این بدلاین لایپ، حالا تیلانچر ما هم که اومد. خب بدلاین لایپ رو که میبینید، خب تو 3 تا جاوا چیز داره دیگه. خب این 3 تا رو روش خب راست کلیک بکنید، کپی، بیاید تو پوشه همین پوشه اصلی ماینکرافت. خب اینا رو پیست بکنید، چون که من از قبلا اینا ریختن دیگه. میگه اینا رو ریختی دیگه نمیخواد. خب حالا اینجا یه دونه فایل مونده، هم بعد من این یک هشنو. خب اینو کپی میکنید. خب میاید پوشه ماینکرافت ورژن. خب اینو پیست میکنید، بریزید اینجا که بعد کلاینت یک هشنو رو برای شما بیاره. خب بعدشم این کار رو تموم کردید، یه فایلی بازم به شما میده به اسم جاوا تکس. خب روش راست چپ کلیک میکنید که جاوا تکس یا نوتبوک دفترچه یادداشتی برای شما داره. من اینا رو برای شما چیز کردم اگر که اینا رو حالا این جاوا تکس اولی رو خب حالا اگر اذیت نکنه خب کپی میکنید. خب کپی میکنید، میاید بخش اینجا این چرخدار ماننده است میزن رو ستینگ. خب اینجا خب ماینکرافت اورجینال یا نمیدونم حالا ستینگ میشه. خب اینجا رو دیفالته. باید شما این ماینکرافت چیز برای بدلاین کلاینت و فایل جاوا تکسش رو خب برای شما بذارید دیگه. میذارید رو چینج. خب بروزر. خب اینجا جاوا میذاره برای شما. خب شما بزنید رو جی آر ای. خب 180.44.1 خب روی میزنید. خب حالا اینجا همون سیو رو میزنید، اوپنش میکنید. خب حالا خب این که اینجوری شد. این قسمت دوم نمیشه. خب شما میکنید اینو عوض کنید دیگه. مثلا من میذارم لیچ مثلا، یا میذارم ساب. خب بعدش هم اون جاوا تکس بود، اونو کپی میکنید اینجا، کنترل رو میزنید. خب بعد اینو سیو میکنید اینجا. آقا این پوشه ساب برای شما اجرا شد. خب حالا میاد این مثلا اینجا یه فلش هست روی این میزنید، میاد رو ساب میزنید. بعدش هم حتما اینو سیو بکنید. حالا میایم اینجا. خب اینجا یه ریلیز اومده، ریلیز بعد من کلان 1.8. خب اینو حالا لانچش میکنیم. تا این لانچ بشه من ویدیو یه کات میکنم. خب تا بعد من کلاینت بیاد. خب دوستان همونطور که میبینید این همون چیزه، اسمش همون بدلاین کلاینت، فقط کرکشه، نسخه قدیمیشه. خب اینجا مولتی پلیر داره. من خیلی وقت این چیزا این بدلاین کلاینت کرک رو استفاده میکنم. خب چون که سیستمتون که ضعیفه به خاطر همین. خب حالا وارد سرور روگ تیرکس ماین میشیم. خب دولار نمیدونم چی شد. یا اولش برای بات نبودنشه. خب حالا من اینجا پسورد لاگین میکنم. خب همونطور میبینی وارد لابی تیرکس ماین شدیم. خب اگر همون شیفت سمت راست رو بزنید خب
همه مادای چیزو داره، موشن بلور داره، پارتیکه، همه چیزو داره، حتی ریپلی مودم داره. خب که آره دیگه ستینگاش هم اگر بخواید براشون میذارم دیگه. این مادا رو حالا به شما میگم. خب ما میریم بدوارز، میریم بدوارز. خب بکرش نکنه سیستم. خب اسمم لود شد که آره همطور میبینید این همون چیز بدلاین کلاینته که هم کرکشه. فقط من میرم یه دور سرویسه، فقط این که چه ببازیم چه نبازیم فقط این کلاینت مثلا نشون بدم به شما. شرط ویدیو فقط نشون دادن کلاینته دیگه، نمیخواد دیگه خیلی چنل زیاد بگم. خب این پک لانگ سورد دارم این پک رو تست میکنم، پک ها رو تست میکنم یکی یکی که ببینم میتونم یه پک خوب در بیارم از اینا. خب برادر دفن داد. خب ما حالا لگرمون میپریم. بازم خیلی لگه. من بریج بزن 3 سال بعد به والله من بریج بزنم از اون بهتره. این افتادم زدم که آهنگ رو باید شد که آره بزنم آهنگ رو بیارم. خوبه بیا من تولزا رو میبرم. خب تولزان باید کامل باشه. سنسیویتیم خوبه چون که من دو همین عادت کرده میتونم اینجوری راحت تر edit کنم. دست بلاک فولدر رو سیو میدم. اگر ویدیو لگه دیگه ببخشید دیگه. دیگه تا برای دوستان این چطوری هیچ نخورد بلش بابام که رسته بلاک هم نتونستم بذارم. خب ما رو جنریتور رو بازم بر میداریم مضافه. خب اینجا حداقل اینو گول دفنت بده مرد مومه. بچه ما رو داشتم بهش یه کامیونیتی گذاشته بود آقا بهش سلطان دلها. خب سلطان کامیونیتی بدوارز ایران. خب یه کامیونیتی پست گذاشته بود. خب گفته بود هر چالنجی که میخواید خب به من بگید من بذارم. من لانگ سورده خیلی خوبه من باش عادت کردم ولی پک FPS دوستورا بعدش هم دوستم واقعا دستور نکنه من رو 11 تایی رسوندی که واقعا خیلی عالیه. یهودی داره با تبر میزنه داشت با تبر میزد که آره دیگه که اینو گفتم دیگه شرط این ویدیو بردن نیست هستن دوستان دیگه نه چیز کنید. آره بیش بلست بازی کنید چون که ریکورد هم هستن. اون بزنید این رو به عجبا
یهودی دوره بتبن میزنه. زدیمش امرالدا رو بده دیگه. طرف یه جوری زده یار منم تیمیت منم اسکوله داره هم میزنم. خب ما یه جامپ میخوریم. خب یه آدرسور رو میدیم به تیمیت ما. خب یعنی مزخرف ترین سرور. دوستان ساب بکنید بتونم به 50 تایی برسم زود دیگه. خب بتونم اکانت پریمیوم رو بخرم. یکی از دوستان گفت اگر به 50 تایی برسی برات که وای بیتون میشم که بدونم رفت جنپوستم خورد. جنپوستم مرد. دوستان امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. لایک کامنت سابسکرایب یادتون نره تا یک ویدیوی جدید دیگه. بعدش هم حتما سابسکرایب کنیم خانواده‌مون به 50 تایی برسه که واقعا خیلی خوب میشه که آره. بعدش هم اگر ویدیو خاصی که مثلا تنظیمات اینو این بد من کلاینت کرک رو بزنم حتما تو کامنت ها برام بنویسید. خب بگید نترسید. کامنت ها همه تون رو میخونم که واقعا خیلی خوبه. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. لایک کامنت سابسکرایب یادتون نره تا یک ویدیو جدید دیگه. بای بای.